آیا تو با حال کسی رو دیدی که با وجود تمام مشکلات و ناامیدی‌ها و وسوسه‌هایی که در مسیر راهش قرار داره همچنان ثابت قدم باشه؟ کسی که خود را در مقابل عوامل فریبنده زندگی مقاوم نگه داره و با اراده آهنین به اهدافش برسه. اودیسه. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما همراهان همیشگی. امروز به روایت افسانه اساطیری یونان باستان میپردازیم که یکی از عمیق‌ترین الگوهای روانشناختی از آن شکل گرفته است. عقده اودیسه. اودیسه پسر پادشاه ایتاکا پس از بزرگ شدن سلطنت را به دست گرفت و با پنولوپه ازدواج کرد. هنگامی که جنگ تروا آغاز شد او برای فرار از شرکت در جنگ خود را دیوانه نشان داد، اما نیرنگش فاش شد و ناچار شد به جنگ برود. او با هوشمندی خود آشیل را به جنگ کشاند و پس از 10 سال نبرد و پیروزی سرانجام تروا سقوط کرد. اما این تنها آغاز ماجراجویی اودیسه بود. پس از جنگ اودیسه با پسر یک چشم خدای دریا پوسایدن جنگید و او را کور کرد و مورد نفرین پوسایدن قرار گرفت. این خشم سفر بازگشت او را به کابوسی 10 ساله تبدیل کرد. او با سیرین‌های فریبنده، جادوگر سیرسه، نیمف‌های کالیپسو و خطرات بیشمار روبرو شد. همراهانش یکی پس از دیگری از طمع و ضعف اراده نابود شدند، اما اودیسه با خرد و پایداری خود را به دکل کشتی بست تا آواز سیرین‌ها او را فریب ندهند. او تنها بازمانده‌ای بود که پس از 10 سال سرگردانی توانست به ساحل ایتیکا برسد. اودیسه خود را به شکل گدایی درآورد و دید خواستگاران بیشماری خانه‌اش را تصرف کردند. او با کمک پسرش تلماخوس و الهه آتنا در مسابقه کمان شرکت کرد و پس از پیروزی هویت خود را آشکار کرد و تمام خواستگاران را کشت. سرانجام او و پنولوپه پس از 2 دهه جدایی دوباره به هم رسیدند و با صلح در ایتاکا زندگی کردند. ریشه شناسی واژه اودیسه به طور دقیق روشن نیست، اما احتمالاً با واژه‌های یونانی اودیستای به معنای عصبانی شدن و اود به معنای متنفر بودن مرتبط است و بازتابی از معنای خشم و تنفر را دارد که بر اساس روایت هومر پدر بزرگ مادری اودیسه این نام را برای نوه‌اش انتخاب کرد. در روانکاوی تحلیلی از شخصیت اودیسه به عنوان استعاری از پایداری و قدرت اراده یاد می شود. این مفهوم در درمان افراد مبتلا به ضعف اراده کاربرد دارد. افرادی که ناشاد هستند و یا دارای برخی از اختلالات روانی اغلب در تصمیم گیری های مهم زندگی خودشون ضعیف عمل می کنند و یا دچار بلا تکلیفی و سردرگمی می شوند. عقده اودیسه به الگوی روانشناختی اشاره دارد که در آن فرد با وجود مواجهه با چالش‌های متعدد و وسوسه‌های گوناگون از طریق قدرت اراده و پایداری به هدف نهایی خود می‌رسد. این مفهوم در روانکاوی تحلیلی به عنوان استعاره‌ای از مقاومت در برابر ضعف اراده و تسلیم شدن در برابر وسوسه‌ها استفاده می‌شود. عقده اودیسه به ما می‌آموزد که 1. مقاومت در برابر وسوسه، توانایی گفتن نه به لذات کوتاه مدت برای رسیدن به اهداف بلند مدت. 2. پایداری در برابر ناامیدی، ادامه مسیر حتی زمانی که همه چیز برخلاف شماست. 3. خودشناسی و بازگشت به خویشتن. سفر اودیسه نه فقط بازگشت به خانه، بلکه بازیابی هویت واقعی خویش است. روانکاوان معتقدند شناخت این الگو به بیماران کمک می‌کند تا الگوهای رفتاری خود را با شخصیتی قوی‌تر تطبیق دهند. امروز ما با سیرین‌هایی بسی خطرناکتر مواجهیم. شبکه‌های اجتماعی، اسکرول‌های بی‌پایان، اعلان‌های مداوم و لذت‌های آنی دیجیتال. اینرسی فضای مجازی همان حالت بی حرکتی که در آن زندگیمان را در اسکرول کردن تلف می‌کنیم دقیقاً همان وسوسه است که همراهان اودیسه را نابود کرد. این فضا طراحی شده تا ما را اسیر کند، تا اراده‌مان را فلج کند، تا از مسیر هدف‌های واقعیمان منحرف سازد. برای مقابل با این سیرین‌های مدرن باید مانند اودیسه خود را به دکل ببندیم. این بدان معناست که
برنامه‌ریزی پیشگیرانه داشته باشیم. قبل از اینکه وسوسه فرا برسد مرزها و محدودیت‌های مشخص بگذاریم. تایمر برای استفاده از شبکه‌های اجتماعی، غیر فعال کردن اعلان‌ها یا حذف اپلیکیشن‌ها در زمان‌های حساس. برنامه‌های روزانه و هفتگی داشته باشیم. زمان مشخص برای کار، ورزش، خواندن، روابط اجتماعی و فضای مجازی در حد لازم تعریف شود. صرفاً مقاومت در لحظه وسوسه کافی نیست، بلکه باید قبل از وقوع چگونگی ورود وسوسه را بسته باشیم. فیلم افسانه‌ای اودیسه فضایی 2001 ساخته استنلی کوبریک سال 1968 و نوشته آرتور سی کلارک اقتباسی مدرن از حماسه هومر است. در این فیلم سفر فضانورد دیوید بومن به سوی مشتری و فراتر از آن استعاره‌ای از سفر اودیسه در قرن 21 است. همانطور که اودیسه با خدایان، هیولاها و نیروهای طبیعت مواجه می‌شد، بومن نیز با هوش مصنوعی هال 9000 و ناشناخته‌های کیهان و مرموز مواجه می‌شود. خواسته قوی او تمایل ذاتی انسان به کشف، رشد و فراتر رفتن از محدودیت هاست. در پایان فیلم بومن به کودک ستاره‌ای ستار چایلد تبدیل می شود که نمادی از تکامل و بازگشت به سطحی بالاتر از وجود است. این بازگشت نه جغرافیایی بلکه معنوی است، درست مانند بازگشت اودیسه که نه فقط به خانه بلکه به خود واقعیش بود. کوبریک و کلارک عنوان اودیسه را برای نشان دادن این موازات انتخاب کردند. سفر انسان در کیهان، همان سفر ابدی به سوی شناخت خویشتن و فراتر رفتن از مرزهای وجود است. اصطلاح دیگه‌ای از اودیسه در روانشناسی وارد شده است. سندرم اودیسه یا نشانگان اودیسه که به آن سندرم مهاجرت نیز گفته می شود، مفهومی متفاوت از عقده اودیسه است که در سال 2002 توسط روانپزشک خوسه آشوتگی مطرح شد. این سندرم به مجموعه علائم روانتنی در مهاجران اشاره دارد که شامل افسردگی، اضطراب و استرس مزمن ناشی از مهاجرت است. برخلاف عقده اودیسه که بر قدرت اراده تاکید دارد، سندرم اودیسه بر ضعف اراده و ناتوانی در تصمیم گیری متمرکز است. افرادی که دارای این سندرم هستند این ویژگی ها را دارند: 1. دچار تردید مداوم و بلا تکلیفی. 2. نمیتوانند تصمیمات مهم بگیرند. 3. انگیزه لازم رو ندارن. 4. کارها رو نیمه کار تمام میکنن و اهمال کار محسوب میشوند. روانپزشکان این حالت را نوعی روان نژادی اراده میدانند که میتواند به افسردگی شدید یا حتی اسکیزوفرنی منجر شود. تفاوت اصلی این است که بیمار نه بیمیل بلکه بی تصمیم است، میخواهد اما نمیتواند. این تناقض جالب است. اودیسه در افسانه نماد قدرت اراده بود، اما سندرم اودیسه نشان دهنده ضعف اراده است. این تضاد به ما یادآوری می کند که بدون آن قدرت درونی اودیسه هر انسانی می تواند در سفر زندگی سرگردان و ناتوان بماند. از شخصیت اودیسه در حکم یک پروتوتایپ ماجراجویی نیز می توان استفاده کرد. آشنایی با مفهوم و ایجاد تمایل به ماجراجویی می تواند در درمان افراد مبتلا به افسردگی مؤثر باشد. افسانه اودیسه که به نام اولسیوس هم نامیده میشه، الهام بخش هنرمندان بسیاری بوده است. از جمله اولسیوس و سرینها از هربرت جیمز دراپر 1909 که نه تنها زیبایی بصری بلکه عمق روانشناختی وسوسه، مقاومت و پیروزی را به تصویر میکشد. اودیسه خود را به دکل بسته تا از صدای آواز سرینها و زیبایی آنها خود را حفظ کند و دچار وسوسه نشود. و اما در کیهان بی انتها نام اودیسه ثبت شده. سیارک 1143 اودیسیوس، سیارکی از گروه تروجان ها که در سال 1930 کشف شد و دهانه اودیسیوس کریتر، بزرگترین دهانه برخوردی روی قمر تتیس از اقمار سیاره زحل با نام اوست که حدود 450 کیلومتر می باشد. مأموریت‌های فضایی که در ناسا به نام اودیسه ثبت شده است نشان دهنده این است که اودیسه فراتر از یک افسانه است، بلکه تلاش بی‌پایان انسان برای کشف ناشناخته هاست. حالا تو برایم بگو،
آیا تا کنون در سفر زندگی خود را به دکل بسته تا از سرین‌های مدرن در امان باشی و دچار وسوسه نشی؟ بگو چگونه بر این وسوسه ها غلبه کردی؟ در کامنت ها از تجربه‌ات برایم بگو و این ویدیو رو برای دوستانت ارسال کن. خانه نه یک مکان جغرافیایی بلکه بازگشت به خویشتن است. رسیدن به آن نیازمند پایداری، خرد و اراده آهنین می باشد. شاید پاسخ در همین باشد که بستن خود به دکل نه تنها ضعف نیست بلکه قدرت و اراده والایی رو می طلبد. تا درودی دیگر، بدرود.